خیلی بسات میدونم تا آخر يو آخر الفوات تدرتني من داسة طبري تو آدم بودم یعنی با چیه که بخواد تصمیم ایزانش جازی بود بشی نه آزانی زنی؟ اینا رو دیگه سیته میباشه صحبت گیره نکنه ببرو يا الله بفرما شای به هزار خشم يا الله سلام عليكم خشم شای شو هيك كان برو سلام سایه چشمی تمام سوي سایه چشمی بسام برنده سایه چشمی ای چی نمیدونم اگر این کار نکردی خود بچه تحرف هم میرزه دیدی که بزن امضا سوری بزن امضا سوری مجتبا رضا مامنی جهدی سعید امیر تیبانینی حالا به کار ما برن برای چشمی برو سلام منيرة مسهرة انت ديونا انت غنيتين اول وابوي ساعت مازن پشته مازن پشته کون نزار ویجی مزار کوزای پشته که اصلا شده بیزه چی که ناجرن چی بسیار لیزنی ابو زي ساعه تبي شديه تحسین همه تحسین بدن ایاتی رضاتی به ماچی مایی این انجام بهمه نیغافت خود زدی برو بشی از گوشی زنم از اندراز برو بشی آره بشی یا برادر بشی زارا ای ما به کارم تو بکنم تو شیون اینجا افتنم یا برا سارا بیا باید سرت را اصلا میخوام میروسی مرد رفت رو باید دست شد دهم میتره هیچی خود تو بیا برای خشمش فرشته
واسه من زين زياد این نمازن اون من زين من قلت نزين اون من زين مش عارف زين مخام بتنش ناصمش كذوانا ولا نزل نتيجة ولا ومش زين انه مسامع يسمع ما شغلتهم يزين إذا شناشو تقريبا يكون من يتيما هاي باش تضاسي بسمه يبغى تضاسي بسمه بيوجد طب ما يتكاشفين لا شيء كده ما فهمش وما يكوش ما يكوش Wie zu beide? سن لا سن هذا عندنا صدق سكو عارما بشي ناس لازم مكو ما نده خضارة بشر Wie zu beide? Keine Ahnung. Keine Ahnung. Bir sonraki bayramda. Niye kaldın? Niye kaldın? Sen ne dövüyorsun خطافات؟ خدا یا نبو. Bakalım, bakalım. İşaret lazım böyle basın, ileride bir şey, ileride bir şey. Bir şey, diyorum bir şey. الان ممنون به کار نیستم خب برای کار کن. خودم اصلا کار نه من هر چی هم کار کنم ایتران به کار ندارم یه سال هم پشت سر کار کنم در سال ایتران به کار ندارم الان ایره واسم تو باید کلن برم داخل زندان تا آخر اما من داخل زندانم هن او زندانم یارم خب چند سال باز زندگی چند زمانی به کار نمیدونم زندان چه ربطی به کاری داره؟ بروش سرمایه رنگو مخه سرمایه دار بروشی دوست نارم عوضی الان خرجی ایاده چیز مثل سالمه برای کار کن الان میخوام با هم یه کسی من ساختمون مال همین نیست برای زندان من ساختمان نیستش مال دوی نیست خب اگر می ساختمون بسه به سرا من رفتم داخل زنان یه حالت چیه بود؟ مثل نظر ما خطه؟ این بود سرا میتره تو خود دنیا چقدر پیل داره میتره و عالمه بیاد چنان ایزانه نره هیچی هم دست نیست من داخل زنان ولی این طوری اگر زندون رو بیارم هم تو احترام تو دارم همین ماشین رو به کار نداریم برای سرا برای زندان تا اما بازم بسونی بیا یه رضایت بیا کار واجب نمیشه بیازی بیافتی زندان بجرم دیگه دومونه برای سرا چی اصلا برای زندان به درج گوش می تو یه چنده سیسی زاد اخیری دل میخواد دکی خواه ها هرچی خودتی خواه ها خبی بریم شیران زنم میدیمش میده قیلیت مدرسم هیچ قیلیتی میکنید برای من برای زنده کی بخیر بچه که برای من زن برای زنده کی بخیر بگوی سلام بگوی چه یه رضایت دیه داره کی ما بو رضایت چه برم چه بکنم آده هستی چه بکنم آده جهتی چسی فهمکو نتی کنه ابراز زن بیاریستاشو بچه اینا تو خیزاب کنی ها؟ برای سالا کرایه کسی تو دل میخوام دل میخوام بچه بشی برای سالا اصلا میخوام میرم تو باشی برای در آی من کردم دل میخوام خدا برای سالا دل میخوام میکنم برای باشی نکو باید اون ایکی زم نکو نه رضایت بده گمه بود رضایت بره برای سالا میخواشه اینه بوده
اما شیطون یه وقتی بیرون میکنه. Sasha Sameki. Uj. بالا بی. رضا دست بزن هم زابی. من میخوام ربات برو نه انا برو سارا دل میخوام دست بزن هم زابی. برو سارا تو این وقتی رو ما نمیزنه دیلا میخواد زاد برو دست بزن هم زابی. ها تو بیش کن. ها؟ دست بزن هم زابی. دست بزن هم زابی. ایگان دست بزن هم زابی. خیلی آرزوی کنی خیلی فرو بیدیه شوف بيش يغلي بيا. كبر غلطة نزل كبر غلطة. شو برسالة؟ شو برادة؟ شو برادة؟ ها؟ شو برادة ليكم؟ شو برادة؟ زعلوا شو برادة؟ نيجي درای ناس یا برید ذاته حالا برام امران بیانو صوت شادی کنه نفس مکنه دی اجل وی ری و با شکایت کنه که نزنه ماكو. ماكو. سيكو بيا. لازم نچه. لازم نچه. لازم نچه. لاز بلا ماكو. لاز بلا ماكو. بيرو. بيرو سارا. نادي وما. وما يشكو. ما نيكون داس بيل. ما يجري بمرتوسرا ما كبرنا سارا. برو سارا. برو سارا. يا ما كنت تشخري. برو سارا. برو سارا. يا ما كنت تشخري أنا يبوي. يا ما كنت تشخري أنا يبوي. لا. أنا باش. أبغى داخل ده. بعد آخر رضاعت مني. بعد آخر. رضاعت مني. دبشي. أنا نيجي خيجتي فيهم صح. ساي دبشي. يوم ما خا. بعد رضاعت مني. بعد صبنا. بعد رضاعت مني. دبلك رضاعت مني شاشة. رضاعت مني. ما يجري به آرمان بیارش آرمان کرواجه آرمان کرا بیار کرواجه دار نگیرد هاي تسبكني تأخرش خلاص ناوي بكني هاي تسبكني بس ما نيجون صلباتيون داس بدن ماكو ها تربية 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 خود کنه بیچه تو تربیت چطور هاي دايكي سيب بس يلعب بكوخ سيب بس يلعب بكوخ تربية تربية میخته و خود بردونه خود بردونه ولی بچه یعنی و خود بردونه مثلا داری من سیدی زنی نخوبه ولا خلاص میام ادا بچه برم زاچی نیرو بيركو زاچی نیرو تو بس ماكو آدو آدو زور بيرنا من داس خطه بعد نه بری زارا بری تیار ایال مرد بیل کن نیرو
اینجا کنم اینجا کنم دادن به چه؟ من اونه بودم بیا من نگم ساعت بالا میام. من کسی نیستم بعد ایاله خیلی خوش. ایاله کن تو سیچه نمی‌دونی؟ دادن به چه؟ ولش کن. کرم کریخ صدایی. بیشتر. حالا تکرار. بعد ایاله چی به خاطر هاست کنم بیا رضا بده. بیا رضا بده چند کاری بکن. چند مال گوزی بده. حالا قضیه چند رو هرچی بود نبود کاری سکاوزنیش. دوست نه الان زنبیت کنه دمه مشکلی خیلی بونه ها برام کنم میخوام اینجوری به چه کنی؟ خام چه؟ بزرگ. زاد چه برم؟ بزرگ. زاد به همه چی مخیلی بود اوسو بهتری خیلی نه زن ریسته هم میتونه خیلی ازیان بکنی نوسو بهتری اوسو بهتری خیلی تا بینیسه چی نوشتی؟ ها؟ چی نوشتی؟ تا باید سکت تو چه گو هیزمت تو باید سکت آوسه من زیره نه من چون تا بچه نه زن سیتون شو چه خیلی زن بریش صدا من نیسوزی و مادرش نیسوزی چی معنی چه؟ همین معنی ندیمی. این مردم بریش سیپیل خیلی نمیسونی خواهج بر سرت چی خیلی بخاطر پیل زن ایات تبید کنی بده کاره چه کنی؟ همین یه جامعه بلا زندان نه شیر نیستی خواه بزن بسو بلا زندان بزن پیلدار بسو انا باز شکنه آمان داره بزن تو بوی زن یه سینه زن چیه؟ ممرا بیمارستان الان یه خیلی ناز که بچه ها اینا چیزی چه نیستیش ها؟ یه چنه ها؟ یه چنه این نیستی امضا بزنید تو. چه امضایی زنی؟ ها؟ امضا بزنید تو. شاهده. دوی شاهد شه من آه. نه دوی شاهد شه چه امضا کنی ها؟ ویل تا نه کدام آدم کلمه ویش کن یه دوست قرآن مجید کرام مجیده بشی. بشی گفتم. بشی. امضا بزنید. عشان مثل من میخواد بگید. چه امضا بزنم؟ امضا بزن. امضا بزن. به کارم. به کارم. با به کارم. امضا بزن. برز امضا بزن. امضا بزن. بزن. کدام نیخوام بزن گم. گوه من خواهد امضا چی نیزنم؟ تو بزن گفتم امضا. امضا نیزنم بزن امضا. امضا نیزنم امضا تبزن. سیکو یعنی خود بچه تا زلیلی کنم. اگه این کار نشدی خود بچه تا حرف همین زلیلی کنم. بزن. امضا سوری. بزن امضا. امضا سوریه. بزن. امضا چی نیزنم؟ سرکت همون امضا سوری. بزن امضا تا. دست بیا. دست بیا. کجاش می‌تونی؟
ده هیچ این نمیشه اصلا این باشه بویم دشکو مثلا چی باشه تو ناشه برش بده برو بده برو امضاش نیست داری بیا تا قشنگ می‌پرسی ناش زیدی بیا Crazy, tá crazy. ما فیلم بسونه خراب کنید خراب. برو برو این سعی کاری دوست داری امضا کردیم و براییم دست صبح کارمون انجام بدیم نه؟ ما دیگه رضایت کامل داریم ببشی سوزی تکنیک. هذا کاش فقط میه قزاراس کیاده. احنا بس ما موزين لنا هم به کل مبلغ هم اصلا خمال دوستش دارم دلالت توبی فرشته Sei chicken ها؟ ها آقا بینم کن یه برگه نمیدیره خیلی از دنی بونی بریم و یک دا بری رو سکرا hayata ها hayata جوزو فرشته بیا برای بلجه و زور مثل امضا چه که خنزم بریسه چی؟ ماسد نزار به توی من از امضا و همسر دیگه خنزم بریسه امضا چه دیدشون؟ و زور دست مجنو امضا برم چطوری؟ خوبی؟ من دوشت نگفتم زمان نبودی. الان تو فقط همه شد بارا می گوشه ایش رفتی؟ سنکاری ندارم بعد چه نمی ایسه امضا کردی؟ بجه چی نشستم بجه نشستم بیا این خوشش ناره ایو ها اصلا بجه نشستم اینه بجه چه پیسه وایسم یک بار دیگه کار بکنی؟ بعد كده. لا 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 سر شدی؟ زمش دی مجد باید دیجا که الان این درسه سیم نوشتی يمكن تجيب بیا یه ماشین بعدین هم مثل امضا چه نه این فقط درست کنم یه بس یلو بیا ما کی تو بدنا نخش هنا. هنا بوردش. انت خبراني. تچ پوستی هستم. لا و زور جلو من جلسه تیم مجتبی رضا مومنی جدید حسین امیر کیوانی تخن حالا زدن بیکارم ما برای انا زنده تشكيلي. رسالة منين رسالة؟ انت دیونه روانی منين رسالة؟ کنه تو نبود جدی منين رسالة؟ موبايل حسنا. ملت تویش زن و زور الان ما امضا برای همسر زنده بیکارم پیل داری بیون شده برای زندان که زن از اون خوش پیل داره امیتی داری دون کارو بیتای مثل بدبخت کنی بیچاره کنی
شما گوشی جوی خانواده ناموس جدی بچه تسبکی بچه سوا خزای فسته نه سرها بدش کن بدش بگه نه پرشه کنو بدش فور دیگه نه دیگه بزنی کن بدش میزنه منم شو میزنه منش الان تمام بدش کن دتات برن سر سرها برن برم میره بسنم میدم نگم استخطاف الجاي يعني أي بردة ديمت أمي أزيل إبان عميلة يا حماش دوري السيشيدو سقط یا تی رای که بله. گوجی زنی خیلی زنبریش ها يا حماش السيشيدو نباید یه بار ببینیم ببینونه يا برا ليش ما ليش ما انا ني خبر بیا بدش کی ني خاكي ليش كو يا برا ما تو ني خاكي ليش كو ني خاكي میزنی که شمو خب كو بدش كو خمس ثانية مش شو زوري بدش كو ما خمش زوم برا ما تو برا ما تو تو چه باید برای سرا تو چه برا باید برا. ببینی تو ما هم يتزاوم برا سرا هم يتزايمنه ای خیلی ایری بوسی با همه کنیا در برا ما هم يتزاومه حد ما میرینی کنچه سرا یا یه دو ساعتی وقت من یا ممکن همه کنیم با کنیا سرا هی بله مو مسا خمیلا ني خبر ني خبر ده ليش كو بدش کن يوم ني خبر ده خبره خود برا من نيران نیره خبات هر جد برا ما هم میرینی هممون تو همون گوش بیا تو زبین همون دم در من همون حیات مثل سرما بود ایما وسیما الان یه بود تو ده ما توی زن یه چیزی تی خبردار نبی و تی کری بی اش موجبانه و روزانه و گوشی تنه سر همش پن به پچشونه و پشیمان نیسته ما گوشی سر پن بی برداشت و دوز بوده تو زنگ طب نمیزنی شو ده اون تنه لکوف چه يوم انا بجد زعلت بقول له برنسيش سبك یا بریم شو بزنی شو بیا شنو بزن یا بریم بزنی شو بیا بریم بزنی شو فاش لا والله مو متعلي ما لي برافو هاي داجي وميزاني كشلون بديش كون انا ما بيت عليك كلام بیا برو خمیزنم شو اه يزني شو ها ولی سر زنم ایره تا گنجو اه بتا انا بریم تو برسلونه بتا بریم تو بیا بیا ماجیک من تصویر بسیار چی اینه سوزه مزرعه زارو من تصویر پوش کارچه سمنه تصویر روزش کن هاي انضباط آنی دتا یک روانیه روانی ایال ایتنه شو کنه من خانواده از من اینا بود چه ایال زن من از دیگه امضا و زون حساب ران زن بیارو بیکار باید دویش واسه حساب خوش یه دروی دی کنه دتاش زن دیونه بودی الان با من باسطان بچم مثلا بچکنم او رو در بدرچه نرجس آزیتان او ای انضباط نداره باید دویش واسه این هر آلو بگم رو تعلیم نزدی ولش که ولش جدی نه مجری به تله علاوه بر خوری سرشونه بری بری دادی فرنونی توی سیده شو؟ نه با لشتر بویت نزدی بشی بشی رو بشی اول کنم تکنه تیبه تیبه تاپیده ندارد شد بیا دادی بیا دیگه دست روز باز هم میرو اینو خیلی تاتی ایره یعنی ایام منزنه به زور منزنه از زینه نه عقدی کنه یا اینجوری ما امضا که دست روز باز تایمو من مریضم ولی بران دویتر رو بیام خود تا ایره ایده تام یعنی منزنه امضا میسونه یا ایره هزاقا یا عقدی کنه زینه نم نه چه کنم خم تینا هر دش هر ابعاد ده زینو با قرآن ده جردن و دست باید داری که باشه زینه این هم یه جای در سر راسته او رو روزان هم مولدوان زران رو در بدرسیم آزیکان هم ایران من یه گوشتی خیلی گولی زدی که خام پیل بنامه تو نزد من نامه همه چی دمه